یکی از امکاناتی که تو درایو سینامیکس V20 در نظر گرفته شده خروجی‌های دیجیتالی هستش که در این قسمت ملاحظه می‌فرمایید. یک خروجی دیجیتال به صورت ترانزیستوری، یعنی یک کلکتور امیتر من دارم که اتصال کوتاه میشه، و یک خروجی به صورت ریلی. تفاوتش اینه که سرعت سویچینگ اینجا بالاتر هست، اینجا کمتر هست. میزان جریانی که از این قسمت میتونیم بکشیم کمتر و میزان جریان از این قسمت بیشتره. حالا این امکان وجود داره که اگر یک اتفاق خاصی در درایو بیفته که من تنظیم میکنم اون اتفاق خاص رو، این کنتاکت بسته بشه، یعنی کلکتور امیتر اتصال کوتاه بشن، یا این کنتاکت بسته بشه، که این رو ما میتونیم با توجه به پارامترهای درایو تنظیم کنیم. تنظیمی که من برای نمونه الان انجام دادم به این صورت هست. خروجی ترانزیستوری زمانی عمل بکنه که موتور من در حالت ران قرار میگیره، یعنی هر موقع موتور رانینگ بود این خروجی وصل بشه. برای اینکه نشون بدم این اتفاقات رو، من ولتاژ 24 رو وارد این لامپ کردم، خروجی یعنی اون یکی پایه لامپ رو آوردم وارد کلکتور ترانزیستور و امیتر ترانزیستور هم به زمین وصل کردم. بنابراین اگر این خروجی عمل بکنه اینجا اتصال کوتاه میشه، پس این پایه زمین میشه و اینجا که زمین برسه چون 24 لامپ فعال شده لامپ من روشن میشه. به همین ترتیب برای خروجی ریلی من کاری که انجام دادم، گفتم اگر جهت چرخش موتور عوض بشه، مثلا چپگرد بودنش رو من بتونم با این چراغ نشون بدم، یعنی زمانی که موتور من تغییر جهت حرکت میده این خروجی NC من تغییر وضعیت بده. بریم عملکردش رو ببینیم. سیم بندیش هم به این صورت انجام دادیم دیگه. اومدیم یک سر لامپ رو، یعنی فاز رو به یه سر لامپ دادیم، اون سر فاز رو آوردیم توی NC، پایه کاماند رو هم به 0 وصل کردیم. بنابراین با وصل شدن این کنتاکت مسیر برق 220 ولت برای این لامپ فراهم میشه. خب من الان فرکانس رو گذاشتم رو 20 هرتز. من استارت رو میزنم. همونطور که ملاحظه می‌فرمایید چون موتور در حالت رانینگ قرار گرفته چراغ سیگنال روشن میشه از طریق خروجی ترانزیستوری، و چون موتور داره در جهت منفی یا ریورس میچرخه همونطور که گفتیم این لامپ روشن میشه. حالا من جهت رو عوض میکنم. به محض اینکه حرکت مثبت شروع میشه این لامپ خاموش میشه و چون هنوز در حالت رانینگ هستیم این خروجی فعال هست. دوباره جهت رو من برعکس میکنم. به محض اینکه از جهت منفی شروع میشه اون لامپ روشن میشه و هر موقع من کلید استاپ رو بزنم این لامپ خاموش خواهد شد، یعنی رانینگ نیستیم و چون جهت هم به صفر رسیده یا تغییر جهت داده خروجی ریلی هم قطع میشه. بریم توی تنظیمات ببینیم چجوری باید این کار رو انجام بدیم و به موارد دلخواهمون رو خروجی ها بیاریم. پس ما هدفمون اینه که کار با خروجی های ریله و ترانزیستوری درایو V20 رو ببینیم چجوریه. همونطور که ملاحظه می‌فرمایید خروجی های دیجیتال، یه دونه خروجی دیجیتال داریم به صورت دیو یک مثبت، دیو یک منفی، و همونطور که ملاحظه می‌فرمایید ماکسیمم ولتاژی که دو سر ترمینال میتونه قرار بگیره مثبت منفی 35 ولت با جریانی که میتونیم ازش بکشیم 100 میلی آمپر هست. حتما باید بهش توجه بشه. خروجی دوم خروجی ریلی هستش که مشخصاتش به این صورت ما میتونیم ماکسیموم لود 240 ولت AC رو یا 30 ولت DC رو دو سرش بندازیم با جریان نیم آمپر، چه تو حالت مثلا 250 ولت AC و با 30 ولت DC ماکسیموم باز نیم آمپر میتونیم جریان بکشیم. خب دو تا پارامتر تو درایو هست. P0731 تنظیمات مربوط به خروجی ترانزیستوری رو انجام میده، P0732 تنظیمات مربوط به خروجی ریلی رو انجام میده. من یک پارامتر قابل خوندنی دارم به اسم R2052 که از 0 مقدار میگیره تا 15. اینجا ملاحظه فرمایید اگر من
مقدار P0731 رو روی 2 قرار بدم، یعنی P0731 رو بذارم 52.2. یعنی اتفاقی که میفته اینه که هر موقع موتور در حالت حرکت قرار گرفت این خروجی رو اتصال کوتاه کن. به همین ترتیب اگر بخوام به عنوان مثال موتور runs right این رو انجام بدم، بیام مثلا برای خروجی ریلی P0732 رو قرار بدم روی 52، حالا 14 تو درایو که میخواد تنظیم بشه مقدار هگزادسیمالش ای هست، یعنی من P0732 رو روی 52.e اگر قرار بدم موتور runs right در واقع فعال میشه. پس اگر بخوایم یه مثال خیلی ساده بزنیم، خروجی ترانزیستوری با حرکت درایو فعال شود، میام پارامتر P0731 رو روی 52.2 قرار میدم. این کار باعث میشه که هر موقع موتور من شروع به حرکت کرد این خروجی اتصال کوتاه بشه. مثال دوم، اگر بخوام خروجی ریلی مثلا با راستگرد بودن، حالا راستگرد یا چپگرد بودن بستگی به نوع اتصالات داره، ما فرض میکنیم یه تغییر جهتی رو بخوایم سنس بکنیم، میایم پارامتر 732 اون پارامتری که مربوط به تنظیمات خروجی ریلی قرار میدیم روی 52.14 هم که میشه ای. اگر این کار رو ما انجام بدیم میشه همون عمل کردی که توی ابتدای ویدیو با هم دیگه بررسی کردیم. میتونیم بریم این دوتا پارامتر هم رو درایو الان ببینیم تنظیماتش رو. خب بریم اون پارامترها رو تنظیمش رو ببینیم. من P03 من برم P700 رو اینجا بگیرم که دستم خب 731 که مربوط به خروجی ترانزیستوری هست. الان اگر ملاحظه بفرمایید روی 52.2 یعنی هر موقع موتور رانینگ بود خروجی ترانزیستوری فعال بشه. بریم اون یکی پارامتر رو هم ببینیم. 732 هم که مربوط به خروجی ریلی هست. اوکی رو هم میزنم روی 52.e یا همون 52.14 که باعث میشه هر موقع مثلا موتور ران فوروارد باشه خروجی فعال بشه. این هم نحوه تنظیمه. یه نکته هم که خیلی مهمه اینی که با توجه به کانکشن مایکروهایی که ست میشه، کانکشن مایکرو به صورت دیفالت تو دیتا شیت نوشته شده که معمولاً خروجی ترانزیستوری رو میارن روی موتور رانینگ ست شده و خروجی ریلی روی فالت ست شده، یعنی اگر فالت داد خروجی ها فعال بشن که اینو میتونید توی کانکشن مایکروهای مختلف ملاحظه بفرمایید.